حامدا ومصليا ومسلما اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثاني اثنين اذ هما في الغار صدق الله العظيم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم الرداء عن ابي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. برسندلی افتخار نشستہ قدات عزیز و شبندگان عزیز، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امروز در این خانہ خوشمند در مقابل اصحاب و عقل و خرد و اہل علم و دانش موضوع مورد بحث نہ حکمت لقمہ است نہ داستان رستم و سہراب، برعکس موضوع کے امروز دربار آب عامی شود در رشتہ مروارید و گلدستہ کلمات با این طور پیچیدہ شدہ است در مقابل اصحاب و عقل و خرد و ذہن و دانش بیدار کسی است یک نفر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ است. قدات محترم، اگر بعد از مصطفیٰ علیہ السلام عقل و خرد و ذہن و دانش بیدار کسی است یک نفر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ است. نقش و کار او در تحکیم دولت مدینہ ساخت و ساز و توسع و تشکیل فهمیدہ شد از آن کے بعد از وصال مصطفیٰ در کمترین زمانہ 9 ماہ ہما شور شہارہ از بین برد. حتیٰ زمانے کے یاران دلیر و شجاعان صحابہ دل و فکر بے بند و بار بودت سپس سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ بدون مقص و تاخیر با اراد سخن رانی عالی کشتی در حال غرق شدن راہ نجات داد. جناب رئیس جمہور، این برائے توسع و تشکیل و تحکیم را اولی قطرہ باران بود. نقش سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ در تحکیم دولت مدینہ مثل روز روشن عیاں است. جناب والا، یافتن را برائے آشتی در آتش احساسات و اقدامات تلافی جویاں بین ہر دو گروہ موافقت کردن در تحکیم دولت مدینہ نقش و نیز پس دیگر چه است. نظام محمدی را مرتب نگاه داشتن و توطئہ ہے یہودیان و منافقان و مرتدان را پاسخ آشکارا کردن در تحکیم دولت مدینہ نقش و نیز پس دیگر چه است. و مسدود کردن مہاجمان را بنظامها اقتصادی و مالی و با تمام قوت جمع مردی و منکران زکات جہاد کرد در تحکیم دولت مدینہ نقش و نیز پس دیگر چه است. ورود 6 میلیون مساحت در ریاست اسلامی شمار کردن در تحکیم دولت مدینہ نقش و نیز پس دیگر چه است. در تحکیم دولت مدینہ با این اوج کمال است کہ شاعر آرا با اردو با این اوج کمال است کہ شاعر آرا با اردو بعد از نبی رہنمائے امت بے مثل کی جس نے دی کی خدمت. اصحاب آقا میں بالا تر ہے ابو بکر تو ابو بکر ہے وما توفیقی الا باللہ.